سلام، وقتتون بخیر. اینجا باغ نخل آبپخش. من خودم بیشتر دوست دارم برای آموزش تو طبیعت باشیم، فضای باز. حالا شما برای من نظر بگید، ببینم بیشتر دوست دارید تو فضای باز آموزش داشته باشیم یا اینکه تو سالن. امروزم خواستم در مورد آنالیز رنگ ها با هم دیگه صحبت کنم. آنالیز رنگ چالش خیلی از رنگکاراست. اگه آنالیز رنگا رو بگیریم بهتر میتونیم تشخیص بدیم هر رنگی چه نوع پیگمنتی توش هست، چه نوع رنگدونه‌ای توش هست. این خیلی مهمه. بخوایم دو تا رنگ شنی صحرایی و شنی ماسه‌ای رو آنالیز کنیم، یک تیوب رنگ رو اگه 100 مولکول رنگی در نظر بگیریم، شنی صحرایی 30% از مولکولش رو رنگ دودی تشکیل میده و 70% از مولکولش رو رنگ طلایی تشکیل میده. پس چون که 70% رنگش رو رنگ طلایی تشکیل میده، این رنگ گرمه. شنی صحرایی وقتی میگیم آدم یادش به باد گرم میفته، کویر، صحرا میفته. پس این یک رنگ گرمیه. شنی ماسه‌ای 70% از رنگش رو دودی تشکیل میده، 30% از رنگش رو طلایی تشکیل میده. پس این یک رنگ سرده، چون که 70% از مولکول رنگیش از رنگ دودی تشکیل شده. رنگ دودی هم که یک رنگ سرد شناخته شده. شنی ماسه‌ای که گفته میشه آدم یادش به دریا میفته، ماسه‌های دریا، کنار دریا. پس این شد آنالیز رنگ شنی صحرایی و شنی ماسه‌ای.